سلام. یه دفعه یادم افتاد که درس دوم بیزنس وکابولری انگلیس رو تو تلگرام گذاشتم، تو یوتیوب نذاشتم. قبل اینکه هوا تاریک بشه منظره جالب راجع به درس صحبت بکنیم. ways of working. توی کپشن هشتگایی که میذارم میتونید استفاده بکنید و صفحه ها رو پیدا کنید. دیدید خب با کامپیوتر و شرایط کار عوض شده دیگه. خب مثلا قسمت اول میگه، حالا من انگلیسیشو کاملا میخونم، بعد یواش یواش برمیگردیم و واژه هاشو نگاه میکنیم. I'm an office worker in an insurance company. It's a 9 to 5 job with regular working hours. The work isn't very interesting, but I like to be able to go home at a reasonable time. We all have to clock in and clock out every day. In this company, even the managers have to, which is unusual. Note that we can say clock on and clock off instead of clock in and clock out. I'm in computer programming. There's a system of flexi time in my company, which means we can work when we want, within certain limits, of course. We can start at any time before 11 and finish as early as 3, as long as we do enough hours each month. It's ideal for me as I have 2 young children. I work in a car plant. I work in shifts. The نفر بعدیه. I may be on the day shift one week and night shift the next week. It's difficult changing from one shift to another. When I change shifts, I have problems changing to a new routine for sleeping and eating. نفر بعدی میگه I'm a commercial artist in an advertising agency. I work in a big city, but I prefer living in the country. So I commute to work every day like thousands of other commuters. Working from home using a computer and the internet is becoming more and more popular, and the agency is introducing this. It's called it's called teleworking or telecommuting. But I like to go into the office and working with other people around me. ببینید این من فکر میکنم یه برای کسایی که البته راحت بتونن یوتیوب بگیرن، این حتی از تلگرام بهتره، چون من فکر میکنم حالت زنده تر، انگار کسی واسطه جلوتون داره حرف میزنه، شما همش کپشن رو نگاه نمیکنید، سعی میکنید گوش بدید، یاد بگیرید، اونجوری متوجه بشید. وقت در حالت عادی یه ذره راحت ترید. خب I'm an office worker in an insurance company. توی آفیس کار میکنم، توی کمپانی بیمه. It's a 9 to 5 job with regular working hours. وقتی میگن 9 to 5 job مثلا این 5 روز در هفته میرم، 40 ساعت کار میکنم، ساعتش هم 9 to 5 with regular working hours. ساعتش ثابته. The work isn't very interesting. کار همچین زیاد جالب نیست، ولی but I like to be able to go home at a reasonable time. از این کسایی که دوست داره یه وقت مشخصی ساعت خونه رفتنش عوض نشه. خب حالا برنامه دیدید دیگه، خیلی ها اینجوری هستن، مدلشون اینجوریه، شاید به خاطر اینی که سالها سیستم کاری این بوده اینجوری کار میکنن. بعد میگه we'll have to clock in and clock out every day. میریم سر کار، کلاک این بکنیم، تموم شد کارمون کلاک آوت بکنیم. خب حالا یا تو کامپیوتر میزنیم شمارمون، کلاکینگ این کلاکینگ آوت، کارم تموم شده دارم میرم. بعد in this company even the managers have to, which is unusual. میگه حتی منیجران باید کلاکینگ کلاک آوت بکنن، که یه ذره عجیبه. بیشتر کمپانی‌ها منیجره میگه 40-45 ساعت باید کار بکنی و ساعت‌ها رو میدونه. میگه مثلا این حالت قدیمی، کمپانی‌های قدیمی اینجوری بودن. حالا اینو در نظر بگیرید که اگه یه وقتی منیجر بیاد بگه مثلا ببینه شما نشستی داری علافی میکنی، میخواد یه طوری غیر مستقیم بهت بگه مثلا تو سر کاری الان داریم بهت پول میدیم، میگه are you on the clock?
یا میخواد یه کاری ازتون بپرسه بکنید، میخواد احترام بذاره، همینجوری فکر نکنه که شما سر کاری. اول میاد میپرسه کلاکین کردی؟ خب میخوام کار چیزی رو ازت بپرسم انجام بدی. و بعضی وقتا کلاک آن و کلاک آف هم میگیم جای کلاک این و کلاک اوت. برای این آن د کلاک رو گفتم. بعد نفر بعدی میگه I'm in computer programming، برنامه‌ریزی کامپیوتر کار میکنم، برنامه ریزم. There is a system of flexi time in my company. flexi time یعنی منعطف. خب flexible time which means we can work when we want within certain limits. که بهمون اجازه میده هر وقتی خواستیم کار بکنیم. البته محدودیت هایی هست، هر وقتی که عشقمون بود که نه. یه وقتایی هست مثلا میگن we can start at any time before 11 تا جایی که قبل از ساعت 11 شروع بکنیم and finish as early as 3 و 3 زودتر نمیتونیم تموم بکنیم. خب we can start any time before 11 finish as early as 3 as long as we do enough hours each month. تا جایی که ما به اندازه صافی اون ساعتایی که بهمون گفتن هر ماه باید کار بکنیم اونقدر کار بکنیم میتونیم فلکسیبل کار بکنیم. خب ساعت رفت و برگشتمون رو خودمون تعیین کنیم. It's ideal for me as I have 2 young children. من 2 بچه جوون دارم. برای من خیلی ایداله، این جوری خوبه. نفر بعدی میگه I work in a car plant. I work in shifts. خب شیفتی کار میکنم توی یه ماشین سازی، کارخونه ماشین سازی. I may be on the day shift 1 week and the night shift the next. یه هفته من شیفت های صبح کار میکنم، یه هفته شیبای مثلا عصر یا شب. It's difficult changing from one shift to another. مشکله مثلا یه هفته شیفت صبح کار بکنی یه هفته شب. به چه دلیل؟ when I change shifts I have problems changing to a new routine for sleeping and eating. روتینمو به هم میزنه. ساعت خوابم، ساعت غذا خوردنم، ساعتامو به هم میزنه. و نفر بعدی میگه I'm a commercial artist in an advertising agency. توی کمپانی تبلیغات کار میکنم. I work in a big city but I prefer living in the country. خب شهر بزرگ کار میکنم ولی ترجیح میدم بیرون شهر، جای کانتری، جای خلوت اینا زندگی بکنم. So I commute to work every day. I commute to work every day like thousands of other commuters. شبیه با خیلی از اینایی که شبیه من کامیوت میکنن، میرن سر کارشون، 20 دقیقه 30 دقیقه 40 دقیقه درایو میکنن، بعد عصرم برمیگردن، ولی ترجیح میدن فاصله داشته باشنش. Working from home using a computer and the internet is becoming more and more popular. خونه کار کردن، کامپیوتر و اینترنت وامیز توی کارتو میکنی و اینا. الان دیگه داره مردم خوششون میاد این کارو بکنن و دیگه کارا داره اینجوری میشه. And the agency is introducing this. داره میگه این آژانسایی هم که همچین کارایی رو در تعریفش چیز میکنن، معرفی میکنن، دارن تشویق میکنن و اینا. It's called teleworking or telecommuting. Telecommuting. میگن که به سوار ماشین بشی telecommute میکنی و پشت کامپیوترت میشینی و این کارا رو میکنی. But I like going into the office and working with other people around me. دوست دارم برم تو آفیس و با دیگران کار بکنم، کسایی که دور برم تو آفیس دور برم آدما باشه و اینا. همچین نمیخوام در برم از دور بر مردم. بعد خب فکر میکنم اینجا واستیم، بعد قسمت بعدیشو در ویدیوی بعدی ادامه بدیم.